سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 18 از تفسیر مثنوی معنوی. رسیدیم به قسمت 18. اگر 17 قسمت قبلی رو که با هم تحلیل، مطالعه و تفسیر کردیم رو تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش این بالا در دسترستون هست. حتما مطالعه و مراجعه بفرمایید، از این جهت که این داستان‌ها در مثنوی بسیار به هم پیوسته هستند، در صورتی که در ظاهر ممکنه این گونه به نظر نرسه. و اگر از ابتدا مشاهده نفرمایید تا نقطه‌ای که درش هستیم و به ناگاه از جایی وارد به داستان بشید که نباید، این ممکنه دچار عدم فهم مناسب بشه و نذاره که مفاهیمی که مولانا میخواد به شما منتقل بکنه به درستی بر ضمیر شما بنشینه. اگر خاطرتون باشه در داستان پادشاه جهود نصرانی کش هستیم، پادشاه یهودی که قصد کرده بود دست به کشتار بزنه و عیسویان رو از بین ببره. از این جهت که خب او پیرو دین موسی بود و دست به کشتار هم زد، اما یک وزیر حیله‌گر و فریبکاری داشت که او رو آگاه کرد از این موضوع، به او گوش زد کرد این موضوع رو که این عمل تو باعث رعب و وحشت میشه و ممکنه عیسویان بترسن و از ترس تو در ظاهر شبیه به پیروان دین موسی عمل بکنن، یعنی احکام شریعت موسی و یهود رو پیگیری بکنن و این گونه در ظاهر زندگی بکنن، اما در دل ایمانشون به عیسی باشه و تو هیچ وقت نمیتونی به زور شمشیر این ایمان رو از اونها بگیری یا کاری بکنی که این ایمان قلبی رو برای تو عیان بکنن. حالا اینکه چرا دست به کشتار عیسویان زده بود و قضیه از چه قرار بود رو که در اپیزودهای مفصل، فکر کنم تا الان 4-5 اپیزود با هم رفتیم جلو، بسیار مفصل هست. اگر تماشا نفرمودید حتما تماشا بفرمایید. و او بهش پیشنهاد میکنه یک مکر و حیله‌ای به کار ببره و این وزیر رو مسله کنه، دستان او رو قطع بکنه، بینی او رو بشکافه و بعد در منادیگاه این رو ببره پای چوبه دار و یک نفر بیاد شفاعتش کنه به شکل سوری و پادشاه این وزیر رو ببخشه و او رو تبعید بکنه و او با این شرایط و حال و اوضاع بره در تبعید در میان عیسویان و پس از اینکه به اونها بیان بکنه پادشاه به این دلیل با من این کار رو کرده که من پیرو دین عیسی بودم و نه موسی، یواش یواش پیش عیسویان محبوب میشه و این جامعه یواش یواش دور او جمع میشن و او بهتر میتونه شناسایی بکنه و این مکر و این حیله رو به کار میبرن و این حیله میگیره و این اتفاق هم میفته. در این قسمت میپردازیم به ادامه داستان. اگر خاطرتون باشه در قسمت قبلی تا بیت 362 رو با هم خوندیم، بنابراین امروز میرسیم به بیت 363 و 364. میگه 100,000 مرد ترسا سوی او، اندک اندک جمع شد در کوی او. او بیان میکرد با ایشان به راز، سر انگلیون و زنار و نماز. ترسا ترجمه فارسی راهبه هست. الان دیگه ما به مسیحیان نمیگیم ترسا، یا نصرانی میگیم یا عیسوی، اما این کلمه ترسا از معنی و ترجمه کلمه رهبت به معنای ترس هست از عربی. حالا ما امروز میگیم نصرانی یا عیسوی. نصرانی هم از اون جهت میگن به حضرت عیسی که در شهر ناصره به دنیا آمد. میگه 100,000 نفر از این عیسویان و پیروان دین عیسی یواش یواش به دور او جمع شدن. وقتی این حقه گرفت، رفت بینشون گفت این پادشاه یهود با من این کارو کرده چون من پیرو دین مسیح بودم، بنابراین بین اینها عزیز میشد. اندک اندک جمع شد در کوی او، یواش یواش دور او اومدن، دورشو گرفتن. او بیان میکرد با ایشان به راز، سر انگلیون و زنار و نماز. میگه به راز و مخفیانه این وزیر اسرار و حقایق انجیل و زنار بستن که عرض کردم در قسمت قبلی مخصوص مسیحیان بود و نماز گزاردن و نیایش کردن رو برای مسیحیان تشریح میکرد. این انگلیون کلمه یونانی هست، معربش یعنی عربیش میشه همون انجیل و این رو هم در نظر داشته باشید که معنی ملون و رنگارنگ هم میده، از این جهت که مسیحیان معمولاً انجیل رو در یک پارچه ملون و رنگارنگ میپیچیدن. هر دو معنی رو میتونید برداشت بکنید.
این معنی که انجیل رو در پارچه گذاشتن با اون راز بیشتر همخوانی داره، چون داره میگه وزیر مخفیانه این اسرار مگو رو براشون بیان میکرد. او به ظاهر واعظ احکام بود، لیک در باطن سفیر و دام بود. میگه اون در ظاهر و در عیان داشت ظاهرسازی میکرد، نشسته بود احکام شریعت عیسی رو برای این عیسویان که دور خودش جمع کرده بود بازگو میکرد، در صورتی که در باطن سفیر و دام بود. سفیر رو بارها عرض کردم خدمتون، به معنای سود کشیدن هست، سود زدن، اما سوتی که هم آوای صدای مرغان باشه. صیاد شکارچی وقتی میخواد مرغ بگیره یک دامی پهن میکنه، یک دانه میریزه و با آوای مرغان سوت میزنه و خب این مرغ‌ها فکر میکنن مرغ دیگری اونجا هست، میان و در این دام اسیر میشن، گیر میافتن و صید صیاد میشن. داره میگه در ظاهر داشت به اینا نشون میداد، خودش هم یهودی بود، یهودزاده بود، در ظاهر داشت به اینا نشون میداد که واعظ احکام در حقیقت شریعت عیسی هست، اما در باطن دام پهن کرده بود که شکار بکنه یواش یواش این عیسویان رو. بهر این بعضی صحابه از رسول ملتمس بودند مکر نفس غول. این غول به معنای شیطان هست، اما اینجا استعاره از نفس اماره هست، این نفس شهوتران، این امیال و درخواست‌های نفسانی که باعث میشه سالک از مسیرش جدا بشه، از مسیرش دور بشه، که جلوتر بهش میپردازیم. اما خود این کلمه غول جمعش میشه غیلان. غول رو معتقد بودن که اعراب قدیم این جایگاه غول در بیابان بود و این زائران و مسافران رو از راه یواش یواش به بیراهه میکشوند. راه به راه رنگ عوض میکرد، شکل و قیافه عوض میکرد و این مسیر اینها رو منحرف میکرد. دقت هم بکنید جمع غول میشه غیلان و این خار مغیلان که جای او هم در بیابان هست، مغیلان یعنی غیلان، یعنی مادر غولها. حافظ هم در رابطه با این غزلی داره: در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم، سرزنش ها گر کند خار مغیلان غم مخور. اونجا هم میبینید که خار مغیلان یعنی این غول که باعث در حقیقت انحراف از مسیر میشه، جاش توی بیابانه. در بیابان گر به شوق کعبه خواهی زد قدم، میای بری کعبه ولی خار مغیلان یواش یواش مسیرت رو میخواد تغییر بده. اینجا هم همین رو میگه این صحابه پیامبر وقتی که در کنار پیامبر و در حضور او قرار میگرفتن، از اون روش‌های طاعت و عبادت رو نمیخواستن. اونها رو بلد بودن، اونها درگیر و اهل عالم معنا بودن. از پیامبر میخواستن که وقتی در کنارش حاضر میشدن به اونها این حیله‌گری‌ها و فریبکاری‌های نفس اماره رو یاد بده، چیزهایی که از نهان باعث میشه مسیر آدم عوض بشه. کوچه آمیزد ز اغراض نهان، در عبادت‌ها و در اخلاص جان. یعنی این صحابه از پیامبر سوال میکردن که این نفس اماره چگونه این غرضها و قصدها و نیتهای نهانیش که فقط با چشم دل دیده میشه، با این دو چشم روی صورت دیده نمیشه، این چگونه در بنیان آدم ریشه میکنه و اعمال آدم رو، اخلاص آدم رو، حتی عبادتهای آدم رو هم به بیراهه میبره و بی اثر میکنه. این صیقل رو از این صفا رو از روی روح آدم بر میکنه. حقیقتا اینها رو از پیامبر میخواستند. فضل طاعت را نجستندی از او، عیب ظاهر را نجستندی که کو. یعنی درباره فضیلت و ثواب حاصل از عبادت رو عرض کردم. طاعت و عبادت و روش نماز گزاردن و روش نیکی کردن و خمس و زکات دادن و این مسائل ظاهری از پیامبر سوال نمی کردن. هر حال اونا خودشون میدونستن هر طاعت و عبادتی که داشته باشن ستوده هست، خدا اجرش رو میده، ولی چیزی که نمیدونستن عیب ظاهری نبود، عیب باطنی بود. نمیدونستن که این نفس اماره چگونه اینها رو درگیر میکنه، این نفس شهوت پرست، این نفس دنیا پرست چگونه اعمال و عبادات اینها رو هم حتی بی اثر میکنه. حالا برمیگردید به داستان اول، همون پادشاه و کنیزک که یک نفس بیمار داشت. اون کنیزک که عرض کردم نفس بیمار بود و او یک حکیم و طبیب الهی رو در خواب دید که اومد سراغ این نفس بیمارش و اول این نفس رو از بیماری رهانید. بنابراین کسی که در مسیر طریقت قرار میگیره باید نفس امارش رو خوب بشناسه و او رو در بند بکنه. مو به مو ذره به ذره مکر نفس، میشناسیدند چون گل از کرفس. موشکافان صحابه هم در آن وعظ ایشان خیره گشتندی به جان.
میگه اصحاب رسول خدا، اصحاب پیغمبر به کمک حضرت محمد این مکر و نیرنگ نفس اماره رو، این حیله‌گری های این نفس شهوتران رو مو به مو و ذره به ذره در کنار حضرت محمد یاد میگرفتن. یعنی با توضیحات این ولی خدا میتونستن که به این حیله‌گری ها دسترسی پیدا بکنن، اینها رو آشکار بکنن که اسیرش نشن، به این فتنه انگیزی های نفس اماره چیره میشدن. همون جوری که میتونستن گل رو از کرفس تشخیص بدن، میشناسیدن چون گل از کرفس، یعنی به قدری دیگه خبره شده بودن که متوجه این مسئله میشدن نفس اماره رو چه شکلی باید دربند و اسیر کرد و این چیه که عمل خالصانه رو به یغما میبره و ارزشش رو از بین میبره. موشکافان صحابه هم در آن وضع ایشان خیره گشتندی به جان. یعنی حتی اون صحابه‌ای که خیلی دقیق و نکته سنج هم بودن، صحابه پیامبر، هم با دقت به این سخنان خیره شده بودن، از این جهت که خب پیامبر ولی خدا به حساب می اومد، اولیاء الله به حساب می اومد و قطعا چیزهایی رو از نفس اماره به اونها میگفت که حتی نکته سنج ها هم بین اونها ازش بیخبر بودن. در بیت 371 یک هشدار جدی میده به اهالی تقلید. خیلی حواستون باید باشه که درگیر این دام تقلید نشید. خیلی با ناراحتی هم از این موضوع یاد کرده مولانا. میگه دل به دو دادند ترسایان تمام، خود چه باشد قوت تقلید عام. برگشته به همون خط داستانی، میگه این مسیحی‌ها که دور این وزیر حیله‌گر و فریبکار جمع شده بودن، از روی نگاه عوامانه، از روی ساده‌لوحی، از روی سطحی نگری و قشری نگری به سادگی دل به این وزیر حیله‌گر دادن. وزیری که یهود بود اما در ظاهر خودش رو مسیحی جا زده بود و اینها رو به سادگی فریفته بود. همه سمت او جمع شدن، دور او جمع شدن، دل به او دادن و با ناراحتی میگه خود چه باشد قوت تقلید عام. میگه شما ببین چقدر زور تقلید این عوام الناس که سطحی نگر هستن زیاد هست و این باعث میشه به چه کسانی بالو پر بدن. حالا اشاره میکنم از چه جهت. این مقلدان رو، کسی که تقلید میکنه رو خام میدونه مولانا. از همین جهت هم هست که در پست‌های قبلی هم عرض کردم و در آینده در پست‌های آتی هم بسیار بهش میپردازم که مولانا نقد داشت به تصوف خانقاهی. معتقد بود که این صوفی نماها هر کدومشون های و هویی در جهان انداخته، خیشتن را با یزیدی ساخته. برای خودشون دکون دستگاه باز کردند و این مقلدان خام رو هم اسیر میکنن و اونها رو میدوشن این گونه. حتی جای دیگه ای از این مرید پروری و مرید گرفتن هم به سختی نقدش کرده این دیدگاه رو. میگه چون شکار خوک باشد صید عام، رنج باطل لقمه خوردن زو حرام. یعنی این مرید پروری و مرید گرفتن و بقیه رو تشویق به تقلید کردن مثل صید خوک میمونه. رنج داره، سختی داره صید کردنش، از اون ور زمانی هم که صیدش میکنی از گوشتش نمیتونی استفاده بکنی چون حرامه. حالا برگردید به داستان قبلی. به همین جهته که عرض میکنم در ظاهر این داستان‌ها هیچ ارتباطی به هم ندارن اما در باطن بسیار به هم پیوسته هستند و پله‌های نردبان طریقتن. بسیار به هم پیوستن. برگردید به داستان طوطی و بقال که اونجا عرض کردم به شما به چه دلیل شخصیت محوری داستان یک طوطی بود، یک مقلد بود، یک موجودی که بدون فکر فقط تکرار میکرد و اونجا داشت نحوه قضاوت این طوطی رو در رابطه با کچل شدن اون در حقیقت قلندر نقد میکرد. میگفت تو داری ظاهربینی میکنی، دلیل کچل شدن او هم ریختن شیشه گل نیست. به همین جهته که میگم به هم پیوسته است. اینجا هم داره قوت تقلید رو به رخ میکشه و با ناراحتی راجع بهش صحبت میکنه که شما نباید تقلید بکنید. این تقلید یهو دور یکی جمع میشن و خب این جمع شدن اون شخص یه نیرویی پیدا میکنه دیگه، بعد اون نمیشه طرف اون آدم رفت دیگه، نمیشه نقدش کرد که. حکایت 4 گلستان رو که براتون تفسیر کردم رو خاطرتون هست؟ سعدی چی میگفت؟ میگفت درختی که اکنون گرفته است پای، به نیروی شخصی به نیروی مردی برآید ز جای. وگر همچنان روزگاری هلی، به گردونچ از بیخ بر نگسلی. یعنی اگه این یواش یواش قوت بگیره این درخت، دورش جمع بشن، آبودون پیدا بکنه، دیگه سمتش نمیتونی بری، دیگه نقدش نمیتونی بکنی. این آفت تقلید هست که مقلدان به کسی که ازش تقلید میکنن
چنان قدرتی میدن که دیگه حتی نقدش هم نمیشه کرد. در درون سینه مهرش کاشتند، نایب عیسیش میپنداشتند. یعنی این ساده لوحان، این محبت وزیر، این بذر محبت وزیر در دل اینها شروع کرد به گل دادن و بهش اعتماد پیدا کردن، در دلشون جا دادن و او رو اصلا نایب حضرت عیسی میدونستن. به همین جهت هست که باز هم در قسمت‌های قبلی عرض کردم این وزیر اشاره مستقیم داره به سنت پال یا پولس رسول که مولانا میخواد دیدگاه او رو هم به دین مسیحیت نقد بکنه. در بیت 373 و 374 مولانا خودش شخصا ورود میکنه به داستان، تغییر نقش میده. تا الان داشت داستان رو برای ما نقل میکرد، اما اینجا دعاگو وارد داستان میشه. میگه او به سر دجال یک چشم لعین، ای خدا فریاد رس نعم المعین. دجال که دیگه همتون فکر میکنم در رابطه باش بدونید، در مسیحیت هم بهش معتقد هستن، در اسلام هم بهش معتقد هستن. در مسیحیت معتقد هستن که بهش میگن آنتی کرایست، در اند آف تایم، در آخر الزمان همراه با مسیح ظهور میکنه، اما خب ضد مسیحه. در اسلام هم در روایت نامعتبری هست که با صدای موسیقی و سوار بر خر میاد، یک چشمش کوره، یک چشم داره و اصلا این دجال هم به معنای فریبکار و دغلکار هست، به معنای دروغگو هست و به نحوه هم که ظاهر میشه خیلی هیکل مهیبی داره، خیلی ترسناک هست و یه سمت او وقتی که ظاهر میشه یک رود آب هست و یک سمتش هم رودی از آتش و هر که سر در این رود آب بکنه به آتش برخورد میکنه و بالعکسش هر که سر در این آتش بکنه به آب برخورد میکنه. علا ای حال ضد موعود هست، ضد منجی وعده داده شده هست. میگه او به سر، یعنی این وزیر هم از باطن و در درون مثل این دجال یک چشمه، چون عرض کردم در همه روایات در همه ادیان هم او یک چشمش کور هست، دجال. میگه او این وزیر مثل همین دجال عمل میکرد، مثل همین دجال یک چشم لعین. لعین یعنی لعنت شده و نفرین شده. ای خدا فریاد رس نعم المعین و بعد دست به دامن خدا میشه. میگه از شر این، نه فقط شر این وزیر، این که داستان هست، میگه از شر این گونه آدم های ظاهر فریب به تو پناه میبریم، تو به فریادمون برس. نعم المعین، تو که فریاد رس هستی. 100,000 دام و دانست ای خدا، ما چو مرغان حریص بینوا. یا مولانا خودش رو هم دست بسته فرض میکنه. احوالات مولانا دائما در این داستان تغییر میکنه. حالا جلوتر که میریم بهش میرسیم. دائما در حال فراز و فرود بوده مولانا در این داستان. میگه این که یک داستانه، اما در دنیا 1000 تا از این دام و دانه ها وجود داره و از کجا معلوم الان که ما خودمون داریم با هم صحبت میکنیم ما هم فریب خورده نباشیم. خیلی به این موضوع دقت بکنید. میگه این دنیا پر دام و دانه است، پر مکر و حیله است، پر این ظاهر فریبی هاست و ما هم که حریص ما رو آفریدی، با اندک تومه‌ای درگیر میشیم، پامون میلغزه. ما چو مرغان حریص بینوا، یعنی کافیه یه صیادی برای ما یه ذره دونه پخش بکنه، ما رو حریص آفریدی. خدای ما بعد از شر این صیادان، از شر این ظاهر فریبان به تو پناه ببریم که ما رو حفظ بکنی، ولی به خودمون باشه که این نفس اماره ما کار دستمون میده، زود فریفته میشیم. دم به دم ما بسته دام نویم، هر یکی گرباز و سیمرغی شویم. میرهانی هر دمی ما را و باز، سوی دامی میرویم ای بی نیاز. همین رو اشاره میکنه. میگه ما رو حریص آفریده دیگه. هر لحظه که نعمت میبینیم در جا درگیر زیاده خواهی میشیم و یادمون میره که این نعمت رو برای چی به ما دادی. دم به دم ما بسته دام نویم. حتی اگر مثل باز و سیمرغ هم بلند پرواز باشیم، هر یکی گرباز و سیمرغی شویم. اونقدر هم بلند پرواز باشیم، باز هم اونجا هم درگیر یک دام تازه خواهیم شد. زیرا عامل افتادن ما به این دام همیشه همراه ماست. چیزی که ما رو اسیر این دام میکنه نفس اماره ماست، نفس دنیا طلب ماست. فرقی نداره در زمینیم یا چند طبقه در آسمان هستیم. وقتی این نفس رو هنوز اسیر نکردیم و همواره با ماست، اصلا منتظر یک دام هستیم که فریبش رو بخوریم و اسیرش بشیم.
میرهانی هر دمی ما را و باز سوی دامی میرویم ای بی نیاز. به جهت همین حریص بودن به نعمته که بلافاصله وقتی یک نعمت میبینیم درگیرش میشیم. میگه تو هر بار هم ما رو رها میکنی به واسطه لطف و محبتت و کرمت و احسان و بخششت، ولی ما از اونجایی که اینقدر حریص هستیم و این نفس امارمون، این نفس شهوترانمون، این نفس قدرت طلبمون ما رو درگیر دنیا میکنه، تو هی ما رو جدا میکنی از این مسیر، باز ما میفتیم توی همین مسیر، سوی دامی میرویم ای بی نیاز. میرسیم به بیت 377 به بعد که من پیشنهاد میکنم چند بیت آتی رو حقیقتاً بنویسید، یک جا جلو چشمتون بذارید. مهمترین ابیاتی است که تا اینجای مثنوی با هم خوندیم. میگه ما در این انبار گندم میکنیم، گندم جمع آمده گم میکنیم. این انبار کجاست؟ وجود خود ماست. گندمه چیه؟ طاعت و عبادت و عمل نیکو. میگه ما در این انبار وجودی خودمون گندم جمع میکنیم، این طاعت و عبادت و عمل نیک انجام میدیم و بعد وقتی به همین انبار رجوع میکنیم گندم جمع آمده گم میکنیم. حالا میریم ازش برداشت بکنیم، میبینیم هیچ چیش نیست. کجا رفته؟ مگه ما عمل نیک انجام ندادیم؟ مگه ما عبادت نکردیم؟ این اشاره به این میکنه که این بانکتون، بانک عمل نیکتون وجود خودتونه و اتفاقا خیلی معتقد به این نیست که شما باید پاداش این عمل نیکتون رو در دنیای بعدی طلب بکنید. خیلی به این موضوع دقت بکنید. اون معتقده که این پاداش رو باید دقیقاً همینجا بگیرید از عملتون. همینجا این طاعت و عبادت و عمل نیکی که انجام میدید اگر با خلوص باشه باید همینجا در شما ظاهر بشه و تغییری در زندگی شما ایجاد بکنه. نه صرفاً برای تجارت در قیامت باشه. نه برای اینکه یک انباری داشته باشید که توش گندم طاعت و عبادت بریزید و حواستون نباشه که این نفس امارتون مثل یک موش توی اون انبار لونه کرده و یواش یواش تمام این گندم ها رو میخوره و حتی به تجارت اون دنیاتون هم نخواهید رسید. اگر صرفاً برای تجارت در قیامت باشه، اگه شما اینجا عمل نیک رو پسنداز بکنی برای برداشت در اونجا که شما رو آدم بهتری نکرده، همون موش خورده. شاه آن باشد که از خود شه بود، نه به لشکرها و مخزن شه شود. جای دیگه در مثنوی میگه به این چیزا نیست، شاه باید خودش شاه باشه. اگه به لشکر و مخزن باشه، مخزن رو که دزد میبره، دزدم مخزن تو ببره که اون لشکر هم بهت پشت میکنه. باید از ذات و از صفات شاهانه رشد بکنه. به همین جهته که میگه این انبار وجود ماست. باید این انبار رو ایزوله بکنیم. باید این نفس که نفس اماره، این نفس دنیا طلب که مثل موش میمونه، هرچی هم نعمت میگیره میخوره ولی سیر نمیشه، این رو اسیر بکنیم. می نیندیشیم آخر ما به هوش، کین خلل در گندم است از مکر موش. یه بار ما نباید از سر عقل و تدبیر فکر بکنیم به این که این گندم ها چی میشن؟ نتیجه این عمل صالح ما و این عمل نیک ما، این طاعت و عبادت ما چیست اگر ما رو آدم بهتری نکرده؟ کی داره این گندم رو میخوره؟ کی داره نتیجه این اعمال رو بی حاصل میکنه؟ اون موشه نیست؟ اون نفس اماره نیست؟ اون نفس فریبکار شهوتران قدرت طلب دنیا پرستمون نیست؟ همون اون نیست که باعث میشه ما در قالب احداث خیریه مالیات ندیم؟ همون اون نیست؟ اخبار رو رصد میکنید دیگه، همه جای دنیا هست، مخصوص اینجا نیست، اینجا از همه جا بیشتر، چون دکون و دستگاه تظاهر و ریا و ظاهر فریبی از همه جا بیشتر اینجا رونق داره، بازار گرمی داره. در قالب یک خیریه شما داری کار خیر میکنی دیگه، از اون ور درگیر دکون دستگاه هستی، از اون ور مالیات نمیخوای بدی، از همین هم از قبل همین هم میخوری. چی میشه نتیجه این اعمال نیکت؟ همه رو این نفس اماره داره یکی یکی اون تو مثل موش دور از چشمتو میخوره و نابود میکنه. نتیجه همش از بین خواهد رفت. و ابیات بعدی که یکی از یکی مهمترن: موش تا انبار ما حفره زده است،
و از فنش انبار ما ویران شده است. اول جان دفع شر موش کن، وانگهان در جمع گندم کوش کن. بسیار مهمه. میگه این موشه، این نفسه، این نفس شیطانی، این نفس اماره تا ته این انبار، تا قلب ما حفره زده. داره از درون ما رو داغون میکنه. از درون هر آنچه که انجام میدیم در ظاهر بیرون رو، هر چی رو که ذخیره میکنیم میخوره، از بین میبره، بی نتیجهش میکنه، بی عملش میکنه. و از فنش انبار ما ویران شده است. فن اینجا به معنی حیله است. میگه از حیله این موش که در انبار ما، در وجود ما خونه کرده، کل وجودمون ویرون شده. دستمون هم اگه به کار خیری بره، این کار خیر بی نتیجه است. اول جان دفع شر موش کن، وانگهان در جمع گندم کوش کن. اول این آفت موش رو از بین ببر. اول این نفس اماره رو اسیر کن. در این ساختمون رو ببند. فایده نداره در این انبار باز باشه. حالا هر چی میخوای توش ذخیره بکنی، وقتی درش بازه از بین خواهد رفت. اول این نفس رو ایزوله بکن. اول این نفس اماره رو درگیر و اسیر و دربند بکن. وانگهان در جمع گندم کوش کن. حالا اون موقع برو سراغ طاعت و عبادت کردن. چون اون موقع این عبادت تو و این طاعت تو و عمل نیک تو عملا خلوص داره. بشنو از اخبار آن صدر صدور، لا صلاة تم الا بالحضور. گر نه موشی دزد در انبار ماست، گندم اعمال 40 ساله کجاست؟ اشاره میکنه به اون حدیثی که از پیامبر نقل میشه. بشنو از اخبار آن صدر صدور. صدر صدور پیامبر هست. لا صلاة تم الا بالحضور یعنی نماز کامل نمیشه، تمام نمیشه مگر با حضور قلب نمازگزار. غزالی در رابطه با این یک جمله معروف داره، میگه نمازی که بدون حضور قلب خونده بشه نماز فقهیه. به همین جهت هم در اپیزودهای قبلی اگر خاطرتون باشه عرض کردم این فقه و فقیه و شریعت اینجاست. تازه پس از اون باید ازش رد شید که طریقت شروع بشه. چون فقه و فقیه و شریعت به اعمال روزانه دنیوی شما و درگیری هاتون رسیدگی میکنند. شکل قانون میمونن. چیزی بیش از این نیستن. به همین جهت غزالی این رو میگه شاید شما نماز رو اگر بدون حضور قلب بخونید، درسته از نظر فقهی باطل نیست، نیاز به نماز قضا نداره، ولی این چه عبادتیه اگه شما حضور قلب نداری؟ انقدر دلاراست بشو که این پیشونید پینه ببنده. کم میبینید راه میافتید میرید داخل این ادارات، هممون باهاش برخورد داشتیم. مسئول این پشت نشسته، این پیشونیش پینه بسته، دستش هم تسبیحه، ولی اصلا کاری به کار شما نداره، کار شما رو راه نمیندازه. تمام این ظواهر دکون دستگاست برای دریافت مطالبات بیشتر. دکون دستگاه ظاهر سازی برای در حقیقت کسب منفعت بیشتر از جایی که داره مجیزش رو میگه. اینجا هم داره به همین موضوع اشاره میکنه. میگه این عبادت اگر حضور قلب نداشته باشی اصلا شما رو تبدیل باز هم به آدم بهتری نکرده. چه فایده داره؟ روزه هم همینه. چه فرقی داره شما روزه بگیری و در انتهای ماه رمضان هیچ تفاوتی نکرده باشی؟ اگر نکرده باشی، اگر اتفاقی نیافتاده باشه، نمیم دقت کردید یا نه، روزه میگیرن تا لب اذان و پس از اون به قدری میخورن که از جانمتون تکون بخورن. خب این چه فایده‌ای کرد؟ این قرار شما واقعا گرسنگی رو حس بکنی، واقعا گرسنه باشی که درد گرسنه رو هم درک بکنی و بفهمی. خب این چه تغییری در شما ایجاد میکنه؟ فقط ساعت وعده‌های غذاییت رو جابجا کردی، از شما آدم بهتری نساخته که. این قرار نیست چیزی رو در وجود شما ذخیره بکنه، رفع تکلیف صرفا. گر نه موشی دزد در انبار ماست، گندم اعمال 40 ساله کجاست؟ اگه توی این انبار قلب ما یک موشی نیست، یک شیطانی نیست، یک نفس دنیا طلبی نیست، پس این گندم و این آورده طاعت‌ها و عبادت‌های 40 ساله ما کجا رفته؟ بنابراین واسه همین میگه تا وقتی که این موش در وجود شما هست کار به جای نمیبرید. حالا تعبیر دینی این موش شیطانه، اما در عرفان به گفته مولانا این موش این شیطان همین نفس خود آدمه، نفس اماره است. نفس و شیطان هر دو یک تن بودند، در دو صورت خیش را بنمودند.
جای دیگری از مثنوی است که دارم نقل میکنم. میگه این نفس و شیطان هم ارز و هم سنگ همن، فقط به 2 شکل در میان و برای شما قابل تشخیص نیست. شیطان نیست که آدمو گول میزنه، آدم خودش، این نفس خودش رو گول میزنه. دقت کردید؟ شما یک فرایندی رو طی میکنید، اگر به نتیجه برسید که میگید کار خوبشو من کردم، این کردیتشو به خودتون میدید. اگر به نتیجه نرسه تقصیر رو میندازید گردن بقیه. این کارو کی میکنه؟ شیطان نمیکنه، نفس خودتون میکنه. بنابراین دقیقه که نفس و شیطان هر دو یک تن بودند، در 2 صورت خویش را بنمودند. در ابیات بعدی میگه ریزه ریزه صدق هر روزه، چرا جمع میناید در این انبار ما. این چجوریه که ما هر روز صدق و صداقت میکنیم، راستی میکنیم، خلوص به خرج میدیم، با حسن نیت به زعم خودمون کار انجام میدیم، عمل نیک انجام میدیم، جمع میناید در این انبار ما. چجوری میشه که هر کاری میکنیم این عمل صالح تو انبار ما جمع نمیشه؟ چجوری میشه که من آدم بهتری نمیشم؟ چون همش تشریفات ظاهری است. حافظم میگه غلام پیر مغانم ز من مرنجه شیخ، چرا که وعده تو کردی و او به جا آورد. اشاره دقیقاً به همین موضوع میکنه. میگه توی شیخ داری به من وعده نسیه میدی، وعده قیامت به من میدی، چه فایده داره من تجارت بکنم؟ برمیگردم به ابیات قبلی. این چه فایده ای داره که من ذره ذره این گندم رو جمع بکنم بذارم در انبار و این نفس اماره من هم مثل موش اون زیر مشغول کار باشه؟ من به تجارتم در دنیای بعدی هم نخواهم رسید، چون همه این عمل نیک بی حاصل خواهد شد. ولی پیر مغان این گونه نبود. تو یه شیخ ظاهر فریب داری این کار رو میکنی، دکون دستگاه علم کردی. اینا من آدم بهتری نمیکنه. تو وعده داری میکنی، اون داره وعده رو به جا میاره. چون اون پیر مغان، اون پیری که اهل مسیر طریقت هست، پیر راه طریقت هست، به من یاد میده چگونه من خلوص داشته باشم، این نفس رو اسیر بکنم و پاسخ عمل نیک و صالح هم رو همینجا بگیرم و تبدیل به آدم بهتری بشم. بس ستاره آتش از آهن جهید، وان دل سوزیده پذرفت و کشید. این اشاره به موضوعی داره. ببینید در قدیم که کبریت هم نبود، یه آهنهایی بود که روش چیز تیزی میکشیدن، یک آهنی، یک چاقویی چیزی میکشیدن و این شروع میکرد به جرقه زدن. الان هم اگه دقت بکنید تو یوتیوب سرچ بکنید میبینیدش. خیلی هستن که سولو کمپینگ میرن و خب چون میخوان به شکل سنتی همه چیز رو برگزار کنن، کبریت با خودشون به عنوان مثال نمیبرن، با خودشون از همین ها میبرن. یه تیکه آهن زبری هست، با چاقو بهش میزنن، این جرقه میزنه و جرقه هایی رو تولید میکنه. وان دل سوزیده پذرفت و کشید. میگه این داستان همین سنگ چخماق هست که به هم ضربه میزنن و جرقه ایجاد میکنه. مثال داره میزنه براتون. میگه در اثر برخورد این سنگ ها به هم که جرقه ایجاد میکنه، در قدیم باشه این گونه در حقیقت آتش درست میکردن، وان دل سوزیده پذرفت و کشید. این شراره های زیادی به وجود میاره، جرقه های زیادی به وجود میاره و این دل سوخته ما این شراره ها رو به خودش جذب میکنه و روشن میشه. حالا این رو هم در نظر داشته باشید که این دل سوخته، این دستمال های قدیم به این دل سوخته تشبیه شده. در قدیم این جرقه ها رو که میزدن دستمال هایی رو داشتن که بهش میگفتن سوخته. اسم این دستمال سوخته بود. از این جهت که این جرقه ها که میزد این رو میگرفتن کنار این دستمال، این آتش و این جرقه ها به دستمال منتقل بشه، یه مقدار شعله ور بشه که او رو بندازن جایی که باهاش آتش روشن کنن. میگه دل ما مثل این دستمالای سوخته میمونه، این شراره ها رو میگیره به خودش و خودش رو میسوزونه، ولی این آثارش چرا در ما شعله ور نمیشه؟ میگه این اعمال نیکی که ما انجام میدیم مثل این جرقه ها میمونن، ولی ما رو میگیره در ما رو میسوزونه، ولی شعله ور نمیشه که ازش نوری پدید بیاد. چون این جرقه ها مثل همون اعمال نیک ما هستن که میان برسن به این انبار ولی خاموش میشن. چرا؟ لیک در ظلمت یکی دزدی نهان، می نهد انگشت بر استارگان. میگه انگار یکی بغل ما وایساده، این بغل ما هم ندیگه، عملا این نفس ماست و در خود ماست.
میگه لیک در ظلمت یکی دزدی نهان، انقدر همین درش فرو رفتیم که اصلا نمیبینیمش، مثل یک دزد پنهانی میمونه این نفس ما. مینهد انگشت بر استارگان، این سنگ چخماق رو میزنیم و این شراره ها و این جرقه ها پخش میشه، میگه انگار یکی بغل ما وایساده انگشت میذاره روشون. بخوایم امروزیش بکنیم، یعنی نذاره این جرقه ها پخشه، امروزیش میکنیم، انگار وایسادیم کبریت میزنیم، تا این میاد بگیره یکی بغل ما فوتش میکنه. کیه که این فوتش میکنه؟ ما نباید به این فکر بکنیم این کیه که فوتش میکنه؟ این نفس کارش فوت کردن این کبریته که شما رو شعله ور نکنه. هی کبریت میزنیم، یه جرقه‌ای میزنه و خاموش میشه. کبریت زدیم، کبریت ها تموم شد، بازم چراغی نیست، بازم ظلمته. پس چی شد این همه اعمال نیکی که جرقه زد؟ نکنه اینی که بغل ما وایساده اصلا کارش فوت کردن این کبریت هاست، کارش خاموش کردن این کبریت هاست. میکشد استارگان را یک به یک، تا که نفروزد چراغی از فلک. میگه انگار این دزد، این شیطان، این نفس اماره، این دزد پنهان که در وجود ما نهادینه شده، تا ته انبار وجود ما رو حفره زده و لونه کرده و گندم اعمال ما رو یک به یک میخوره. این نفس وایساده بغل این سنگ چخماق، بغل این ستاره هایی که ازش بیرون میزنه، بغل این جرقه هایی که ازش بیرون میزنه، و تا میاد اینها ما رو شعله ور کنه دونه دونه انگشت میذاره روشون و خاموششون میکنه، در حد یک جرقه باقی میذاردشون. اصلا کار به اونجا نمیرسه که فوتشون بکنه. انگاری این کبریت ها که ما میزنیم خیسه، تمام این اعمال ما در حد یک جرقه باقی میمونه. بین اینجوری این رو پایان بندی کنیم که شاید این کبریت های خیس باید برن زیر تابش گرم و بخش انوار الهی، برن زیر نور خورشید الهی قرار بگیرن، برن زیر نور انوار الهی و یواش یواش خشک بشن. یواش یواش این نفس اماره در بند و اسیر بشه. این کبریت که خشک بشه، یواش یواش وقتی کبریت میزنین این آتش شعله ور میشه، به وجودتون میگیره و باعث میشه یک چراغی درونتون روشن بشه، چیزی که اون نفس شما نمیگذاره. خیلی دلم میخواد ادامه بدم به این بخش، اما بذارید اینجا رو تمومش بکنم، چون داستان از اینجا به بعد تغییر میکنه و مولانا متوسل میشه به خدا. از این نقطه به بعد با خدا صحبت میکنه که اگه تو با ما باشی این جرقه ها منجر میشن، این اعمال نیک ما که سعی میکنیم با خلوص انجامشون بدیم، اگر تو با ما باشی باعث میشه که بگیره به وجودمون و وجودمون رو شعله ور بکنه و نورانی بکنه، کمی از نور تو رو بگیره. و اگه تو با ما باشی این کبریت ها خیس نخواهد شد. و پس از این میخواد راجع به عالم خواب صحبت بکنه که من اگر بخوام الان صحبت بکنم پست شدیداً طولانی خواهد شد و اگر بخوام سر هم بندیش بکنم، خلاصه گویی و گزیده گویی بکنم، حق مطلب ادا نمیشه، به خاطر اینکه بخش بسیار مهمی است وقتی مولانا میخواد راجع به خواب صحبت بکنه. بنابراین پست بعدی از این سری رو اصلاً از دست ندید. منتظرتون هستم، توی پست بعدی میبینمتون. به سلامت.